امروز که نه امشب با ویدیوی بالاخره آلتیمت تیم فیفا 23 اومدیم که تغییرات عجیب غریبی مثل این که داره و همین الان لایو، یعنی قراره پخش بشه، ما قراره ببینیمش، یعنی پریمیر یوتیوب که داره میشه ما قراره ببینیمش و ببینیم که چه چیزایی قراره اضافه بشه. خیلی خبرها اومده ولی خب دیگه الان 100% داستان رو میتونیم توی این ویدیو با هم دیگه ببینیم. ریز و درشت تغییرات رو قراره که ببینیم. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره دیگه. سریع‌ترین حالت ممکنه این ویدیو رو دارم براتون میذارم و احتمالا هم الان که دارین این ویدیو رو میبینین من توی لایو استریم twitch.tv/علیزلزله لایو هستم و دارم استریم میکنم، پس حتما بهم سر بزنید. بیشتر از این وقتتون نمیگیرم. 1 2 3 برو بریم. خب پریمیرم هستش، فقط ما یکم عقب‌تریم که یه مشکلات فنی پیش اومد و حالا دیگه هیچ مشکلی نیست. بریم سراغ اصل ویدیو. 2 1 و اینم از شروع ویدیو. سلام. خب این که اولش داره توضیحات همیشگی رو میده. بریم ببینیم که چیه. چوبای سلطان معرفی کارت ها. اگر میتونید ببندید. not bad. You know, there's no question. It has to be FUT moments. It's our brand new mode. Okay. To give players a new way to play, a new way to earn rewards, and it's totally different from anything we've done before. It's going to be FUT moments قراره بیاد. اوکی. نمیدونستم اینو. Single player, fast, fun, bite-sized scenarios with a ton of variety. اوکی، سینگل پلیر یعنی آفلاینه. Unique challenges. و یه سری چالش هستش که میری انجام میدی. کامپیوتر باید بازی کنی، یه چیز تو مایه اسکواد بتله، یعنی خواب آور امیدوارم نباشه و یه سری ریوارد میگیری دیگه براش. So that means that we can play certain scenarios within a match like the 75th minute. You got it. So it's going to be اوکی. اینجوریه که مثل که اینجوریه که بعضی موقع اصلا نیازی نیست بری فول بازی بکنی. مثلا یه ضربه کاشته، یه ضربه کورنری، یه ضربه نمیدونم یه تک به تک رو قراره بری بازی بکنی. مثلا الان دقیقه 43 بازی یهو میره تو که ضربه کاشته رو بزنه. short gameplay sessions. It could be scoring a free kick. It could be completing a comeback when you're 2-0 down with only مثلا میگه یا ضربه کاشته باشه یا وقتی مثلا یه کامبکی که 2-0 عقبی و مثلا بری کامبک بزنی. Also have crazier ones, you know, things like scoring a goal with your keeper without میگه مثلا دیوونه کننده هم داره، اینکه مثلا باید با دروازه‌بانت بری گل بزنی، کاری که مثلا خودمون خیلی همینجوریش میکنیم. completing a single pass without losing possession. We can do all kinds. باید پاس چیزای سمی، باید همه پاساتو بدی بدونی که مالکیت توپو از دست بدی. Kinds of fun stuff that is just really different from our other modes. Does that mean that we can recreate matches and scenarios that we've seen in real life over the weekend? You know, we're going to have a mix, right? So some moments will be inspired by real life. واو، یه چیز خیلی باحال گفتش که آیه با اسمش مثلا یه سری موقعیتایی که تو دنیای واقعی اتفاق افتاده اون هفته رو ببینیم. میگه آره بعضی موقع ها مثلا میگم بازی مثلا لیورپول سیتی حالا یه تک به تکی و یه موقعیت تک به تک داره و اونو احتمالاً بیارن توی اون هفته و ما باید اونو بریم مثلا بازی بکنیم. حالا فکر کنم همون اتفاقی که تو واقعیت افتاده ما باید همون اتفاقو به قول معروف رقم بزنیم. این خیلی چیز باحالیه. Recreating that banger from the weekend, that goal from Son with a finesse shot from outside the box. But we'll also have more unique and creative ones that really just are very distinct and different from how you play in other modes in FUT. So there's going to be a lot of variety and a lot of fun ways to play. خیلی چیزای مختلف قراره اضافه بکنم و چیز باحالیه. Now, what exactly do you get when you complete a moment? Yeah, so میگه مثلا این چی میگیری از اینکه مثلا بری اینو انجام بدی؟ چی میگیری؟ When you're completing moments, I think the most important thing is that you get to set your own difficulty level. So based off your difficulty level, we're going to give you stars as a reward. میگه که اولا اینکه باید دیفیکالتی تو انتخاب بکنی و با توجه به اون دیفیکالتی که ست میکنی ستاره میگیری. این استارزی که داری میگه. So stars are a brand new reward type to Ultimate Team this year. So you're going to be able to redeem them in the Moments Reward Gallery. But you're going to always have new rewards. بعد این ستاره ها رو که میگیری میتونی توی قسمت استور فکر کنم ریدیم بکنی. مثلا بگی 8 تا استار میدم، نمیدونم این پکو میگیرم، 18 تا استار میدم این پکو میگیرم. اوکی این چیز جدیدیه. Looking out for and exchanging your stars for
but your stars will never go away. So it's up to you if you want to spend them as you earn them or if you want to save them up for something special. So is it a system that یعنی اون ستاره ها رو بگیری تا وقتی استفاده نکنی دیگه از بین نمیره و همونجوری میمونه باحاله. یا مثلا گفتش میتونی نگه داری یا میتونی هر موقع بخوای خرجش بکنی دیگه استفادهش کنی. من که باشم انقدر نگرش بودم یه آلتیمت پک باش بزنم. comes in seasons for moments? Yeah, so there's going to be a mix of content. We're going to have a lot that's going to be available right from launch, and then we're also going to have some seasonal content that's going to come and go. Some might be up for سیزنی هم قراره بیاد یه سری چیزا. a few days, some might be up for a month. میگه یه سری مثلا مومنتا ممکنه واسه چند روز باشن، بعضی ممکنه واسه ماها باشن. Now this is really interesting because some people might come home, play FIFA, but they don't have enough time to play a full match. So this is like, yeah, like you said, bite-sized. میگه که آره مثلا بعضیا ممکنه بیان خونه حوصله یعنی وقت اینه که کامل بازی کردن و نشته باشن و بیان مثلا این که کاملا شروره و فقط می‌خواستن تبلیغ این قسمتشون رو بکنن وگرنه کسی که میاد فیفا رو روشن میکنه خب طبیعتا میخواد بازی بکنه دیگه. این که بیاد مثلا یه صحنه رو بازی کنه بعد خاموش بکنه که خیلی منطقیه. خلاص ایناشو جدی نگید. Yeah, I think that's one of my favorite parts about it is that if I have No, a few offline. minutes free, now I can jump into Ultimate Team and I can make progress. I can practice my free kicks, I can practice dribbling. اینا خوبیش اینه میگه میتونی ضربه کاشته‌هاتو تمرین بکنی، دریبلینگاتو تمرین کنی. اوکی ولی خب با AI Or I can just try out a scenario and see how that goes. So what I'm really excited about are the new changes I've been hearing to chemistry. Can you tell me more about that? یه چیزی که راجبه شنیده بودن کمیستریا قراره که عوض بشه و اصلا این چیز جدیدی قرار بیاد. بریم ببینیم داستان کمیستریا چیه. Yeah, I think this is one of the biggest changes we've ever made. میگه این یکی از بزرگترین تغییراتیه که ما توی آلتیمت تیم به قول معروف دادیم. 23 we're totally overhauling chemistry and you'll have more variety than ever in how you build your squad. میگه خیلی آپشن‌های خیلی بیشتری داری با این به قول معروف این چیزی که الان هستش خیلی بهتر و بیشتر میتونی ترکیب بسازی با بازیکنایی که حالا داری. So we focused on making it more authentic with how we're doing positioning, more intuitive with how your players are going to link on the pitch, and really just enabling a lot more experimentation and variety when it comes to building your squad. Now, one thing I noticed about this screen is that there are no chem lines. Yeah, that's right. So positional links are gone. کم لینک دیگه تمامه. یعنی اون لینک ها بودش قرمز و زرد و اینا اونو دیگه کاملا حذف شده. Players can now link across the entire pitch. Your left back and your right back are linked. Your goalkeeper and your striker. If we look at Andy Robertson and Trent Alexander-Arnold, for example, this is an iconic duo, a real threat in the Premier League. In 23, they can now build chemistry towards. واو الان کل بازی واو الان فهمیدم کل بازیکنایی که توی ترکیب هستن روی کمیستری تیم تاثیر دارن. یعنی لفت بک الکساندر آرنولد با رایت بک با هم دیگه لینک میدن. اوکی. towards each other. And the same thing works when you're building اوکی. squads. You'll be able to link up your striker, let's say Mbappe, with your defenders from PSG or France or Ligue 1. فهمیدم. میگه که مثلا امباپه رو اگه آپ فرانت داشته باشی توی مهاجمه داشته باشی مثلا دفاع مثلا مارکو داشته باشی اینا لینک میدن. اوکی این خیلی چیز جالبیه. این خیلی جالبه چون قبلا اینجوری بود که فقط اون لینک ها مثلا CAM به SD مثلا CB به CDM ولی الان فرق کرده. یعنی حتی CB به SD هم لینک میده. اوکی. So there's a lot more options now when it comes to building interesting خب اینجوری باشه دقیقاً همون حرفی که زدش خیلی راحت تر میشه تیم‌های مختلف ساخت. instead of having to rely on neighboring links and green links. So I'm noticing that every player has 3 diamonds on them. Does that represent the chemistry? Yeah, so players can now have between 0 and 3 chemistry. 0 being the minimum and 3 being the maximum. خب اوکی همونطور که میبینید این سه تا حالا نقطه مربع میتونیم بگیم مربعای کوچیک همون چیز کمیستری که 0 مینیممه که همون بیس استاتس همون کارت بازیکن و 3 هم حالا با توجه به کمیستری استایلی که روشه اضافه میشه دیگه. حالا بریم ببینیم که این موهای منم اگه بذاره بریم ببینیم که دیگه چی. So one thing I also see on this screen is the left panel. Does that help you figure out how much chem you're getting for each player? Yeah, so this will be your reference point for how you build chemistry. Each nation, each club, each league in your squad will be represented in this left panel. اوکی اینجا هر لیگی هر کشوری و حتی هر تیمی میزنه که آقا چند تا مثلا بازیکن از توش داره اشتباه نکنم و کمک build chemistry towards thresholds for each of these. As you add players, you'll start working towards these thresholds and unlock chemistry for that nation, league or club.
So are there any changes to میگه که مثلا میگم آره همون حرفی که زدم دیگه، مثلا بازیکن ورداری از بیرون بیاری اون چپیه تغییر میکنه دیگه. مثلا تییاگو سیلوا رو بیاری برزیل، مثلا ناکو برزیلی 2 تا داره، روی برزیل 2 تاست. لیگ فرانسه زده مثلا 2 تا که میشه مارک اگه اشتباه نکنم و امباپه. لیگ انگلیس یه دونه، ولی چرا زده لیگ انگلیس؟ لیگ انگلیس که الان 2 تاست. تاتنهام خیلی زیادتره. این فکر کنم مشکل داره. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه لیگ انگلیسش زده که این یه باگه به نظر من، به خاطر که الان ناکن لیگ فرانسه زده 2 تا ولی لیگ انگلیس و لیگ اسپانیا زده یه دونه، در صورتی که بیشتره اسپانیا 3 تا. حالا من خب نمیدونم اگه به تعداد باشه، خب تعداد اسپانیا الان 4 تا داریم، 2 تا سی ام، یه استی، یه دونه دروازه‌بان، واسه جزیره هم یه دونه، 2 تا 3 تا 4 تا هم جزیره. ولی اونایی که 4 تان، شاید اونایی که الان گرفتن، این منطقیه، اونایی که 4 تان میشه یک دونه زرد، اونایی که تکیهن میشه یک دونه آبی که مثلا برزیل و برزیل و همونطور که میبینید لیگ جزیره و الجزایر و کانادا هستن. پس اگه 4 تا بشه میشه یه دونه از اون آدمکای زرد. الان گرفتم. The first big change is that most players will have a secondary position. اوکی، یه دونه تغییر عجیب غریبم داشته که خیلی فکر کنم باحاله. میگه که هر بازیکنی حالا مثلا سان 2 تا پوزیشن دیگه هم داره. حالا قبلا LM رو به LW میتونستی تبدیل کنید، ولی الان CF هم داره. حالا بسته به بازیکن، مثلا الان سان به CF هم میشه تبدیلش کرد و هر بازیکن دیگه اون آلترناتیو پوزیشنی که زده، یعنی به اون پوزیشن هم میشه تغییرش داد. And the secondary position is based off of where they play in the real world. و میگه اون آلترناتیوی که الان واسهتون توضیح دادم اون بستگی داره که تو واقعیت کجا بازی کنن، که بارها دیدیم سان CF سخت میشه، فکر کنم SC بازی کنه، ولی حالا اینا گفتن که CF، ولی نسبت به اون پوزیشنی که تو واقعیت بازی میکنه اون پوزیشن دومیه رو به اون بازیکن میدن. باحال. مثلا میگه آقا یه مثال ژوآ کانسلو که هم رایت بک بازی میکنه هم لفت بک. You'll have a secondary position. So I think that's the perfect example. For the first time you can now position change from the left side to the right side. واو، این میگه واسه اولین بار میتونی همچین یعنی همچین قابلیتی هستش تو فیفا که از رایت بک طرفو بیاری لفت بک، که ژوآ کانسلو دیدید که تو منچستر سیتی هم راست بازی میکنه، یعنی هم قدرت اینه که راست بازی کنه دفاع راست، و هم قدرت اینه که دفاع چپ بازی کنه، و این میتونی پوزیشنشو تغییر بدی حالا با توجه به تیمی که بخوای بسازی. That means Cancelo could switch from being a right back to being a left back in your squad. And it's also a really cool way that we can differentiate unique players. So Cancelo, based on what he does in real life for City, you can now reflect that in game as well. So can players have more than one alternate position? Yeah, so players can have up to 3 secondary positions, and most will have at least 1. اوکی، تا 3 تا میتونن اون پوزیشن‌های مختلف رو داشته باشن و کمترینش هم یه دونه بود که الان ریاض محرز دیدیم که یه دونه بیشتر نداشت، امباپه هم 2 تا بیشتر نداشت. بذار دقیقه یه بار دیگه امباپه رو ببینیم. So players can have up to 3 secondary positions game as well. So can players have more? آره، مثلا که امباپه هم چیزش که اصلیش که استیه، ولی خب CF هم که میتونی تغییر بدی. حالا نمیدونم، اینم سواله، آیا اون کاره قبلی که مثلا میتونستی امباپه رو از استی به CM تبدیل کنی میتونی انجام بدی یا نه دیگه؟ الان فقط اون CF و لفینگه که الان میبینی هم CF هم لفینگ واسه امباپه. خیلی دوست دارم ببینم کدوم بازی کنه که 3 تا پوزیشن مختلف داره. More than one alternate position. معرض الان نشون میده که یه دونه بیشتر نداره. So players can have up to 3 secondary positions. یه دونه بیشتر نداره. And most will have at least 1. If a player is at a position, بیشتریا یه دونه بیشتر نداره. They will always have 0 chemistry, and at 0 chemistry, there are no more negative attributes. They're still going to play at least as good as their base stats. وایسا. There are no more negative attributes. At 0 chemistry, player is at a position
they will always have zero chemistry. And zero اوکی قبلا تو فیفا دیگه، حالا همین فیفا 22 یادتونه اگه آف کم بود از استاتسش کم میشه، الان دیگه اون اتفاق نمیفته و بازیکن دیگه با اون مینیمم استاتسی که داره بازی میکنه. بارها دیده بودی تو درفتا یه بازیکن مثلا که بهش پایین میرفت به خاطر حالا پوزیشنی که داشتش از استاتسش کم میشه و الان گفتش دیگه این قضیه نیستش و هر بازیکنی اگر این اتفاق واسش بیفته و به قول معروف کمیستری صفر باشه دیگه ازش کم نمیشه، همون استاتس بیسشو داره. no more negative attributes. دیگه منفی نمیشه. They're still going to play at least as good as their base stats. So already you've got a lot more options for trying out players without having to rework your entire squad. So now let's talk about icons and heroes. How do they help with the chemistry? آها، میگه حالا بریم سراغ آیکون ها و هیرو ها ببینیم که چجوری کمک میکنن به کمیستری. of the team? So icons and heroes always give a unique benefit. واسه آیکون ها یکم چیز بود، اول خیلی فکر کردم سخته ولی خب فهمیدش خیلی آسونه، مثل همون قبلنه بچه‌ها. اگر تو پوزیشنی که به قول مثلا رایت بک کافو رو بازی بدی فول پوزیشن میگیره. Icons and heroes, as long as they're in the right position, will always be. میگه تا وقتی که توی پوزیشن مورد نظرش هستن فوله و هیرو به بازیکن‌ها به بازیکن‌های هم ملیتی یه دونه لینک میدن، به آیکونا به هم ملیتی ها یه دونه لینک میدن و هیرو به هم لیگیا لینک میدن. مثلا الان ویرونی قراره بذاره، الان بلینگام یه دونه میگیره که چیز طبیعیه، این قبلا هم بوده. ولی خب خوبیش اینه که الان به همه انگلیسی ها میده دیگه. اگر مثلا فیفا 22 بود الان رونی فقط به بلینگام میداد، ولی اگه مثلا یه دونه دفاع وسط انگلیسی هم باشه به اون هم لینکر میده و این خیلی خوبه. اینم گفتش که اگر آیکونی و خارج از اون پوزیشنش بازی بدی، همون قضیه‌ای که بهتون گفتم، استاتسی دیگه بچه‌ها به هیچ عنوان هیچ استاتسی منفی نمیشه و از اون بیسش یعنی بیس استاتسش استفاده میکنی و دیگه از استاتسش کم نمیشه. Now remember, at zero chem, players won't have negative attributes, so they're always going to play at least as good as their base stats. توضیحی که قبلا دادم. Try out icons and heroes at a position if you just want to see what they play. میگه میتونی هر هیرو و هر آیکونی مثل بازیکن‌های دیگر رو تو پوزیشن مختلف بازی بدی و از کمترین استاتسی که دارن، یعنی اون بیس استاتسشون استفاده کن. So everybody's been talking about crossplay. واو کراس پلی، واو این خیلی چیز بزرگیه. And I want to know, how is that going to affect FIFA Ultimate Team? So what that means for us is that we're adding crossplay to all of our 1v1 modes. So if you're playing on the same generation of consoles as someone, you're going to be able to match up with them. میگه مثلا میگه با اسمش هم نسلی ها میتونن با هم دیگه بازی کنن. مثلا اینجوری نیستش که مثلا یه نسل با یه نسل دیگه بتونه بازی کنه، اینجوری که این داره میگه. So that means our PlayStation and our Xbox users are finally going to get to battle head to head. واو دیگه همونطور که میگی کراس پلی یعنی که پلی استیشن با ایکس باکس میتونن بازی کنن، با پی سی هم میتونن بازی کنن اگه اشتباه نکنم. What that also means is that we're introducing crossplay to our friendlies modes as well. So if you have friends and you want a bit of a friendly competition from platform to platform, you're going to be able to do that now. خب فرندلی هم میتونید با رفیقاتون بازی کنید. ترانسفر مارکتش هم از قبل لیک شده که پی سی و پلی استیشن و ایکس باکس یکیه و ببینیم که حالا We have one global transfer market for most players. So if you're a FUT trader, you should pay attention to this because it means there's going to be more content for you to play with and more people who are going to be competing on the. حالا اگه میگه که اگه تریدر خفنی هستی تو فیفا، الان باید توجه داشته باشی که خیلی آدمای بیشتری تو مارکت هستن، چون پی سی پلیرها و ایکس باکس پلیرها هم دیگه هستن. Transfer market as well. So in terms of draft, FUT champions and rivals, will that be crossplay as well? Yeah, absolutely. So all of our واو درافتو چی وایسا درافت هم کراس پلی داره و با ایکس باکس هم میتونی بازی کنی. So in terms of draft, FUT champions and rivals, will that be واو درافت و فوت چمپیون و دیویژن رایوالز هم پرسید که آیا با بازیکن‌های دیگه یعنی با مثلا ایکس باکس یا با پلی استیشن میتونن بازی کنن، که گفت آره دیگه، طبیعتا هم باید همین اتفاق. من خیلی دوست دارم ببینم راجع به درافت چیز جدیدی میگن یا نه. crossplay as well? Yeah, absolutely. So all of our 1v1
head-to-head modes are going to be cross-play. کلا اون 1v1 همه قراره که کراس پلی باشه. For that, we're also adding global leaderboards. So for the first time in Rivals, you're او گلوبال لیدر بورد دیگه، حالا تاپ 200 قراره باشه واسه مثلا دیویژن رایوالز اگه اشتباه نکنم، بله. و بغلش دیگه میزنه دیگه که ایکس باکس پلیر یا پلی استیشن. ولی بچه تا الان خبری از پی سی نبوده، یعنی الان یا ایکس باکس یا پلی استیشن، هیچ خبری راجع به پی سی نگفته، یعنی پی سی پلیر چیزی من نشدم. ولی خبرایی که یعنی شایع شده بود پی سی هم بود، ولی الان چیزی که میبینیم فقط ایکس باکس و پلی استیشنه. going to look at the elite division and see players from other platforms to compete for that #1 spot. But you can also toggle it to only look at your platform leaderboard as well. So I'll be honest. میتونی مثلا فکر کنم فیلتر کنی که فقط مثلا پلتفرمی که خودت هستی نشون بده. love doing is spending time customizing my stadium. Is there anything new when it comes to that? خب این مثلا این به قول معروف غیر فرای اینکه استادیوم مثلا می‌خوای چه رنگی کنی و اینا. Making upgrades across the board shoot. So your stadium's going to have a new roof for tier 1, 2 and 3. We've got new animated pitch trophies that Okay, are این awesome. چه تا پرتاره We've got میتونی new animated tifos as well. So how you can customize and show off your stadium. میتونی اون سقف ورزشگاهات هم عوض so کنی. much better in FIFA 23. So it's a World Cup year. Is there anything coming for FUT? We are going to have the World Cup in FUT this year. همونطور که تو تریلر اصلیش هم گفته بود که قراره که ورلد کاپ هم داشته باشیم واسه این فیفا. Really say anything else, so stay tuned. خب خبر خاصی ندادن، یعنی فقط گفتن که فیفا قراره توی فیفا جام جهانی قراره توی این فیفا باشه و گفته حالا باش، یعنی به قول معروف منتظر باشه تا ببینیم که خبرهای بعدی چیه. You can't get everything you want, but we did get a lot of great new details on FIFA Ultimate Team in FIFA 23. We heard about the brand new mode, FUT Moments. وای تموم شد، هیچ خبری از یه چیز جدید توی درفت نبود. واقعا من دنبال کوآپ درفت بودم، یعنی چیزی که واقعا خیلی جذاب میکرد. باورم نمیشه تو فیفا 23 هم قرار نیست داشته باشیم کوآپ درفتو. واقعا یه کانتنت خیلی آسونیه که هر کسی میتونه به این فکر بکنه. من نمیدونم چطوری اینو اد نکرد و بس آره داره یه دونه به قول معروف ریکپ میده که چیا رو توضیح داده. وای باورم نمیشه. Aslan, Richard, it's been a pleasure, and I'm looking forward to FIFA 23. And back to you, Derek. Cheers, everyone. Stuart and I will make sure we provide the perfect chemistry off the pitch all season. اینا هم که تموم شد، خبرها هم که دیدید دیگه. هیروها قراره که یایاتوره بیه، کاروالیو، مارکیزیو و پاک جیسونگ هم که گفتن که هیروها قراره بیاد. من خیلی دوست دارم که هیرو یایاتوره رو ببینم. بریم واسه خداحافظی و نظرم اونجا بهتون بگم. خب دوستان اینم از خبرهایی که راجع به آلتیمت تیمش اومده بود. تقریبا میتونم بگم همه این خبرها از قبل اومده بود و چیز جدیدی که مثلا همون موقع ببینیم نبود. میدونستیم که قراره کمیستری عوض بشه دیگه، از 0 تا 3 بشه. میدونستیم حتی اون چیزو من نمیدونستم، یعنی من خودم خبر نداشتم که قراره اون لینک های وسط حذف بشه. خیلی چیز جالبی بود. اون پوزیشن چنج خبرش اومده بود، کلا خبره همش اومده بود، جام جهانی هم اومده بود. من چیزی که واقعا تو خود ویدیو هم بهتون گفتم خیلی متعجب شدم این که راجع به درفت هیچ اتفاقی نیفتاد، یعنی هیچ تغییری واسه درفت انجام ندادن و فکر کنم ساده ترین چیز واسه این بود که یه دونه 2 نفره برای درفت بیارن که خیلی میتونه جذاب تر بکنه. ولی اینم از به قول معروف میتونیم که تریلر آلتیمت تیم فیفا 23 خبرای خفنی بود. ببخشید اگه کمیو کاسی بود. امیدوارم تمام نکته ها رو واسهتون پوشش داده باشم و فهمیده باشید و نظرتون رو راجع به آلتیمت تیم فیفا 23 بنویسید. من خیلی مثبت دارم نگاه میکنم، فقط به خاطر اینکه جام جهانی توش هست، ولی چون درفت هیچ تغییری نکرده خیلی ناراحتم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و بهتون کمک کرده باشه. لایک این ویدیو یادتون نره، کامنت هم گفتم نظرتون رو بنویسید و اگه چنل تا الان سابسکرایب نکردین سابسکرایب خوشگلم بزنید. چیزی نمونده تا برسیم به 50 کی و بریم واسه ولاگ لامبورگینی. خیلی دوستتون دارم، موضوع خوبیاتون باشید. تا ویدیو بعدی چاکس فعلا.